تمام تکنیک‌های پاکسازی و بیداری چاکراها تمرکز مستقیم بر روی خود چاکرا ندارند. بعضی از تکنیک‌ها به خصوصیت‌های ذاتی چاکراها برمیگردند. خصوصیتی مثل کیفیت حس، ارگان درک و ارگان عمل. این چهارمین ویدئو یا چهارمین تکنیک از تکنیک بیداری و پاکسازی چاکرای ریشه هست که باید در ادامه سه تا تکنیک قبلی این رو هم تمرین کنید. به جز اینها هم تکنیک هایی وجود داره که در ویدیوهای آینده براتون شرح خواهم داد. و اما عزیزان، تکنیک امروز عنوانش هست اگوچاری مودرا. اگوچاری مودرا که از تکنیک های سنتی یوگی هاست که امروز میخوام براتون شرح بدم. اگوچاری مودرا یا ژست نامرئی یا نگاه خیره. زیاد روی اسمش حساسیت به خرج ندیم. منتها برمیگرده به خصوصیت ذاتی چاکرای ریشه، یعنی همون کیفیت حسی که چاکرای ریشه داره. هر چاکرای ما یک کیفیت حس داره، یعنی یکی از حواس پنجگانه ما یا یکی از حواس ششگانه ما رو پوشش میده. چاکرای ریشه کیفیت حسش بویایی هست و ارگان درکش بینی. و تکنیک اگوچاری مودرا به خاطر همین خصوصیت ابداع شده و بسیار هم مؤثره. تکنیک سختیه، انجامش سخته، نیاز به ممارست داره، نیاز به جدیت داره و نیاز به علاقه شما برای انجام تکنیک‌های پاکسازی و بیداری داره که اگر این علاقه رو نداشته باشید، این جدیت رو نداشته باشید، مطمئنا تکنیک‌های سخت رو انجام نخواهید داد. و اما اگوچاری مودرا یا نگاه خیره یا ژست نامرئی گفتم برمیگرده به کیفیت حس چاکرای ریشه. کیفیت حس چاکرای ریشه بویایی هست، ارگان درکش بینی هست. یعنی اگه چاکرای ریشه پاکسازی بشه، بیدار بشه، میتونه بوهای روحی رو حس کنه. بوهایی که توی فرکانس‌های عادی بویایی طبیعی خودمون نیست. مثل بوهایی که میگن مربوط به روح میشه، بوهای تند و زننده‌ای که عنوان بوهای روحی رو داره. پس ارگان درک چاکرای ریشه بینی هست و کیفیت حسش بو. از همین خصوصیت اومدن تکنیک اگوچاری مودرا یا ژست نامرئی رو ابداع کردن. در این تکنیک شما به صورت مستقیم روی چاکرای ریشه تمرکز نمی کنید. میایید به صورت غیر مستقیم روی ارگان درک چاکرای ریشه یا همون بینی تمرکز میکنید و میایید عصبهای حسی بینی رو تحریک میکنید و همین باعث پاکسازی و بیداری چاکرای ریشه میشه. چیز عجیبیه، ولی فقط موقعی میتونید به صحتش برسید که انجامش بدید و ببینید چه تأثیری تو چاکرای ریشتون داره. و اما عزیزان، برای انجام این تکنیک مانند تمام تکنیک های دیگه باید کمرتون صاف باشه، عضلات کمر صاف باشه، گردن صاف باشه. لزومی نداره حتما به صورت یوگی ها بشینید، ولی اگر بتونید بشینید ارجحیت داره. میتونید مثل من روی کاناپه بشینید، روی یک مبل بشینید، ولی سعی کنید چاکرای ریشه رو تحت فشار قرار بدید. این رو نحوش رو در ویدئوهای قبلی گفتم. به یک نحوی چاکرای ریشه رو تحت فشار قرار بدید. مثلا یک گلوله نخ بذارید در محل چاکرای ریشه و هنگامی که میشینید طوری باشه که به چاکرای ریشه فشار میاد.
پس باید کمر صاف باشه، گردن صاف باشه و چاکرای ریشه هم تحت فشار قرار بگیره. بعد در یک مدیتیشن کاملا ساده فرود میرید، یک مدیتیشن ساده، تنفسای عمیق میکشید، میذارید تا نفستون آروم بشه، ذهنتون رو آروم میکنید. در طی تمرین به هیچ چیزی نباید فکر کنید، باید ذهنتون کاملا از افکار مختلف آزاد باشه، کاملا آزاد باشه، کاملا آزاد باشه، نفستون آروم باشه و بیاید هنگامی که به صورت مستقیم نشستید بیایید به نوک بینیتون نگاه کنید، خیره بشید. یعنی هر دوتا چشم رو بیارید تمرکزش رو بندازید به نوک بینی. کار سختیه، کار ساده ای نیست، مخصوصا دفعه اول بسیار به چشمتون فشار میاد. عزیزان هنگامی که فشار زیاد میشه باید تکنیک رو رها کنید، تمرین رو رها کنید و بذارید چشمتون از اذیت بیفته، از فشار پایین بیاد، بعد دوباره ادامه بدید. یعنی نذارید به چشمتون فشار بیاد. پس خیلی راحت در حالت مدیتیشن به صورت صاف میشینید و به نوک بینیتون خیره میشید. نگاه حالت وی باید داشته باشه، یعنی از چشم راست و از چشم چپ مستقیم نگاه باید بیاد روی نوک بینی خیره بشه. چند ثانیه باید این کار رو انجام بدید تا زمانی که امکانش هست، تا زمانی که توان دارید. بازم تاکید میکنم اگر فشار اومد تمرین رو رها کنید و هنگامی که کاملا آروم شدید دوباره تمرین رو از نو شروع کنید. تمرین به همین سادگی که براتون شرح دادم و اما در طی تمرین باید یک سری امور رو رعایت کنید که الان براتون توضیح میدم. هنگامی که به نوک بینیتون خیره شدید و تونستید نگاهتون رو ثابت کنید روی نوک بینی، بعد به تنفس خودتون آگاه بشید. صدای تنفس خودتون رو گوش کنید که از مجاری بینی رفت و آمد میکنه. تمرکزتون رو بندازید روی خود نوک بینی، داخل بینی، قسمت نوکش. اگر خوب انجام بدید بعد از مقداری تمرین نوک بینیتون شروع میکنه به خارش. این نشانه درست انجام دادن تکنیکه. پس عزیزان هنگامی که به نوک بینیتون خیره شدید تمرکزتون رو بندازید روی عصبهای حسی نوک بینی قسمت داخل و به صدای رفت آمد تنفستون گوش کنید. یعنی تمرکزتون رو بندازید روی عصبهای حسی که در نوک بینی قرار داره و تنفس ازش عبور میکنه. این تمرین به همین سادگیه که براتون شرح دادم. البته میدونم انجامش مشکله، به خصوص دفعه اول به چشماتون فشار میاد. باید استمرار داشته باشید، تداوم داشته باشید تا چشماتون عادت کنه. و اما عزیزان 3 تمرین قبلی که براتون دادم تا 1 ماه آینده ادامه بدید. چاکرای ریشه مهمترین چاکرای ماست. چاکرایی که تولید کننده پرانا در وجود ماست. اگر چاکرای ریشه شما پاکسازی نشه و بیدار نشه، پرانایی برای پاکسازی و بیداری بقیه چاکرا و از جمله چشم سوم نخواهید داشت. اکثر عزیزانی که برای پاکسازی چاکرا به وسیله هیپنوتیزم نزد من اومدن، این عزیزان پرانایی در وجودشون ندارن و اکثرا اصرار میکنن که چشم سومشون رو پاکسازی کنن. این امکان پذیر نیست. عزیزان چشم سوم پرانای بسیار زیادی مصرف میکنه. همونطور که قبلا شرح دادم مغز ما با اینکه بیشتر از 1.5 کیلو وزن نداره
ولی بیشتر از 20% 25% انرژی بدن ما رو مصرف میکنه. چشم سوم هم همین قاعده رو داره، یعنی چشم سوم شما انرژی بسیار زیادی مصرف میکنه، پرانای بسیار زیادی مصرف میکنه و این پرانا رو باید چاکرای ریشه شما فراهم کنه، تولید کنه. پس لطفاً تمرینات و تکنیک های پاکسازی و بیداری چاکرای ریشه رو جدی بگیرید و با جدیت انجامشون بدید. باز هم بسیار سپاسگزارم که تا پایان ویدیو با من همراه بودید. تا دیداری دیگر، بدرود.